شامل چک نه بس خانم فیلمان استونت رو همچنه برکن از ما میگم فیلمان استونت رو بچه که عداقه ضرورت چیزی هست همه چی تو هم خواهد کسی تیام بزنیم کسی بشم بیرون باش شما مایخوری جانو بیار تو هم باید مایخوری نشیم منو مایخوری شالا با این شکلت نمک بزنم باید 6 تا مایه بخوری میخوام بفهمی چی کنم ما مایه سوسی صبح دارم یا معلوم نیست من مانده بارم فرق چه میکنم مایه فرق نمیکنه وقت نرو مانده شد توی همین الان کامزین میگه ما خیلی سخت میشه بیشتر این گوشت خالی يلا خوبه دست خدا پدره دست عافیه داری پدر داری نه راسته خدا بیا برادر رفته ستاشو ما رفته خواهرها رفته عزیزم بود سومش تکی کنم برام تکی کنم نه یه خود نداری نه بزرگه صبر بزرگیش برد کلش میبری تکی کنم ما چند کنیم نه عزیزم زحمتش بکشی بعد دیگه نمیره